سرخط خبرها در برنامه امشب تلویزیون آشنا صدای امریکا. صدر اعظم کانادا حمله بر یک مسجد در شهر کوبک را تروریسم علیه مسلمانان خواند. جزئیات این رویداد را با شما شریک می سازیم. بر واکنش ها در برابر فرمان منع ورود اتباع 7 کشور عمدتا مسلمان به امریکا افزوده شده می رود. اما آیا موج انتقادها رئیس جمهور ترامپ را از تصمیمش منصرف خواهد ساخت؟ و پذیرش پناهجویان اقلیت‌های ایزیدی عراق در اروپا بحثی را در مورد جنبه‌های منفی و مثبت گزینش سلیقوی مهاجرین برانگیخته است. گزارش کاملی در این مورد ارائه خواهیم کرد. به تلویزیون آشنا صدای امریکا خوش آمدید. احمد فادلامی هستم با برنامه امروز دوشنبه 11 دلوه سال 1395 شمسی از شهر واشنگتن دی سی. در این برنامه که همزمان در فیسبوک نیز پخش می‌گردد، افزون بر خبرهای وابسته به افغانستان، شما را از رویدادهای مهم در سایر نقاط جهان نیز آگاه می‌سازیم. جاستین ترودو صدر اعظم کانادا حمله مردان مسلح بر یک مسجد در شهر کوبک آن کشور را دهشت افغانی علیه مسلمانان خواند و تقبیح کرد. این حمله که منجر به کشته شدن 6 تن گردید، یک روز پس از آن صورت گرفت که آقای ترودو گفت کانادا صرف نظر دین و آیین آنان را خواهد پذیرفت که از جنگ، دهشت و مظالم فرار می کنند. از سوی دیگر، هزاران نفر روز گذشته در اعتراض به فرمان اجرایی رئیس جمهور ترامپ در قسمت منع ورود اتباع 7 کشور در مقابل قصر سفید و میدان‌های هوایی سراسر ایالات متحده مظاهره کردند. کاترین گیبسون خبرنگار صدای آمریکا در رابطه با اوضاع دومین روز اعتراضات در لس آنجلس، نیویورک و واشنگتن و شهر واشنگتن گزارش تهیه کرده که تفصیل آن را بعداً خدمت شما پیشکش می‌کنیم. اداره رئیس جمهور دونالد ترامپ از فرمان اجرایی برای منع ورود پناهندگان و مردم 7 کشور اکثریت مسلمان امروز یکشنبه در حال دفاع نمودند که گروه های حقوق قول آوردن فشار با اقدام قانونی را برای هزاران نفر از مردم دادند. مردم در شهرهای بزرگ کشور دست به اعتراضات زدند و دموکرات ها آماده جلوگیری از صدور فرمان ممنوعیت ورود می باشند. فرمان به روز جمعه صادر شد که آن شامل یک سیستم تعلیق 120 روزه در پذیرش پناهندگان و ممنوعیت ورود 90 روزه برای افرادی بود که از عراق، ایران، سوریه، سومالیا، سودان، لیبیا و یمن وارد ایالات متحده می شدند. جان کلی وزیر امنیت ملی ایالات متحده طی بیانیه‌ای به روز یکشنبه به دنبال روشن ساختن صدور این فرمان اجرایی گفت که او ورود ساکنان دائمی قانونی که دارای کارت سبزند را از علایق در راستای منافع ملی کشور می‌خواند. بریتانیا قصد دارد که اواخر سال روانه میلادی با عالی‌ترین مراسم دولتی از دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا در لندن پذیرایی کند. این پلان دولت بریتانیا به دنبال فرمان اجرایی رئیس جمهور ترامپ مبنی بر منع موقت ورود اتباع برخی کشورهای عمدتا مسلمان به آمریکا مخالفت‌های فزاینده ای را برانگیخته است. میزبانی خاص به سطح دولت در بریتانیا شامل مراسم باشکوه بوده و مهمان در قصر بکینگهام محل اقامت ملکه میزبانی می شود. 3 حزب عمده بریتانیا همه ذریعه یک درخواست آنلاین که بیش از 1 میلیون نفر آن را امضا کردند خواستار فسخ سفر رئیس جمهور ترامپ به بریتانیا شدند. اکنون این مسئله باید در پارلمان بریتانیا مورد بحث قرار گیرد. عمران خان رهبر حزب مخالف حکومت پاکستان از دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا خواسته که پاکستانی‌ها را نیز از ورود به ایالات متحده منع سازد. در فهرست کشورهایی که شهروندان آن از ورود به آمریکا منع شدند، هنوز پاکستان شامل نیست. عمران خان دیروز در سخنرانی به یک تجمع با آن که منع ورود اتباع برخی کشورها به آمریکا را منع ورود مسلمانان توصیف کرد و موقف ایران را در عمل بالمثل مقابل آمریکا ستود، اما گفت دعا می کند که ترامپ صدور ویزا برای پاکستانی ها را نیز منع کند. عمران خان افزود
که با این کار جلوه فرار مغزها از پاکستان گرفته خواهد شد و دیگر این که پاکستانی ها نیز صدور ویزه برای امریکایان را توقف خواهند داد. حکومت پاکستان تحت رهبری نواز شریف تا حال در برابر منع ورود اتباعی برخی کشورهای عمدتاً مسلمان به امریکا تبصره نکرده است. اداره رئیس جمهور ترامپ در برابر انتقادهای اخیر از فرمانی که شهروندان 7 کشور عمدتاً مسلمان را از ورود به ایالات متحده منع می‌کند، می‌گوید که برای مسئول نگه داشتن امریکا این بهای کوچکی است که باید پرداخت. با این هم برخی ها از پیامدهای اقدام رئیس جمهور ترامپ در این بخش نگرانند. در رابطه با این موضوع نظریات جیمز جفری، دیپلمات سابق آمریکایی و تحلیلگر سیاسی و امنیتی در مسائل شرق میانه را می‌شنویم که در برنامه امروز مهمان ما هستند. خب آقای جفری سلام، بر شما خوش آمدین. خب رئیس جمهور ترامپ تاکید دارد که منع ورود برخی از کشورها که عمدتاً مسلمان هستند به معنای منع ورود مسلمان‌ها به آمریکا نیست. شما چقدر با این نظر موافق هستید؟ این یک ممنوعیت در برابر مسلمان ها نیست، اما می فهم که مردم می توانن این را ببینن به حیث یک ممنوعیت در برابر مسلمان ها، چون رقمی که مسئله مطرح شده می تونه مشکل بر اداره ترامپ باشه. بله، خب منتقدین ترامپ دلیل میارن میگن که چرا کشورهای مثل عربستان سعودی، مصر و یا امارات متحده عرب دلیل شامل نیستن، در حالی که عاملان 11 سپتامبر عمدتاً از این کشورها آمده بودن. دلیلش چی بوده میتونه؟ That's a very good question. سوال بسیار خوبه. چیزی که باید بنیاد برای عزیمی بود ای مشخصه هایی که از طرف اداره اوباما به حیث اقدام در برابر کشورهایی که درش دهشت افغانی وجود داشت انجام شده بود، مثل صنایع مصر. اما عراق کشوری است که یکی از همتایان بزرگ ایالات متحده در کار مبارزه با گروه دولت اسلامی یا داعش است و گذاشتن از او در فهرست کشورهای ممنوع قرار داده شده یک چیز غیر عادی است. بله، خب اقدام آقای ترامپ در راستای منع ورود اتباعی 7 کشور عمدتاً مسلمان به امریکا چقدر میتونه که بر امریکا و همچنان بر روابط آیندهش با جهان اسلام تأثیر داشته باشه؟ Perhaps with your view is the United States has long been one of their favorite countries. ایالات متحده یکی از کشورهای بسیار خوب بوده، اما برای کشورهای اسلامی نفوس در بین نفوسشان نظریات مردم در مقابل ایالات متحده پایین و یا هم کم محبوب بوده، اما اداراتشان و حکوماتشان شش کشور است که ممنوع، از جمله 7 کشوری که ممنوع قرار داده شده، شش رهبری شش کشور حداقل در یک حالت متخاصم با ایالات متحده است بجز از عراق. من فکر میکنم که از بین 7 کشور تنها کشوری که به شکل جدی متاثر میشه و مرا حتی نگران هم ساخته عراق است، چون عراق از جمله شرکای قوی ایالات متحده در جنگ با تروریسم به ویژه گروه دولت اسلامی است و قرار دادن از او در این فهرست نگرانی برانگیز است. خب با گفته مقامات حذف کشورها از لیست 7 کشوری که آقای ترامپ فرمان داده مشروط به این خواهد بود که این کشورها تا چه حد میتونه که تقاضای رئیس جمهور ترامپ را مبنی بر تشریح ساختن بعضی معلومات برآورده بسازه. رئیس جمهور ترامپ چه نوع معلومات از این کشورها تقاضا کرده میتونه؟ That's a good question and I should have said this ban is only temporary. ای ممنوعیت موقت است برای 90 روز تا اداره ایالات متحده برای اقدامات بعدی فکر میکنه. اونا چیزایی که از کشورها میخوان دادن معلومات بیشتر در مورد پس زمینه های افراد، پاسپورت های قابل خوانش، دیتا و یا معلومات قابل دسترس و همچنان معلومات در مورد مکالمات تلفنی و همچنان ایمیل های افراد تحت کنترل. ما حد میزنم که بیشترین معلوماتی را که داره ایالات متحده از کشورهای یاد شده درباره افراد ممکن جمع آوری بکنه همینا باشه. تشکر از شما، سپاسگزارم. Thank you.
و حال هم گزارشی که در آغاز از آن یادآور شدیم، گزارشی از موج اعتراضات علیه فرمان اخیر اجرایی رئیس جمهور ترامپ در قسمت منع ورود اتباعی 7 کشور. واکنش های روزافزون در برابر فرمان اجرایی رئیس جمهور ترامپ به دروازه های قصر سفید رسید. فریادهای مردم امرا با شعارهای مختلفی که حمل می کردند، همه یک پیام را به امرا داشت. به نفرت و ترس نباید گفت. پناهجویان می توانند به امریکا بیایند. اقدامات حکومت ترامپ مغایر ارزش های امریکاست. و در حالی که معترضان یک جاده اصلی را به سوی کنگرس مسدود ساخته بودند، طرفداران مهاجرین و پناهجویان در نزدیکی میدان هوایی بین المللی دالاس از امریکایی ها استقبال می کردند. من خیلی خوشحال شدم. احساس افتخار به من دست داد که از من هنوز هم پذیرایی صورت می گیرد و مردم از من حمایت می کنند. وکلا و مدافعان اداره مهاجرت در مقابل فرمان دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده به منظور کمک به مهاجران قانونی و میدان های هوایی شتاب. ما با این روش به جهان و حتی داعش و القاعده نشان می دهیم و می گوییم که نخیر، ما مسلمانان را دوست داریم، از آنها استقبال می کنیم و از آنها حمایت می نماییم. در لس آنجلس وکلا در میدانهای هوایی برای آزاد ساختن بازداشت شدگان باقی ماندند. دولت از تطبیق با حکم محکمه فدرال از ارائه هر گونه اطلاعات در مورد تعداد زیادی از مردم که بازداشت کردند امتناع می‌ورزد. ما اینجا هستیم تا خواستار حاکمیت قانون و مقررات شویم. پیاده ساختن این فرمان منجر به سردرگمی به ویژه در میدانهای هوایی شد که در برخی موارد کسانی که اجازه اقامه دائمی یا گرین کارت هم داشتند از ورود به ایالات متحده منع شدند و سپس به عنوان ساکنان دائمی قانونی برای بررسی اضافی قبل از ورود بازداشت شدند. بسیاری از حامیان آقای ترامپ این فرمان‌ها را برای امنیت ملی خیلی مهم می‌دانند. اگرچه فرمان اجرایی آقای ترامپ در مورد ورود مهاجرین چند کشور مسلمان را در بر می‌گرفت، لیکن افغانستان شامل آن فهرست نبود. یاسر رضایی که یک مهاجر افغان است می‌گوید: وقتی که من خانه را ترک کردم مطمئن نبودم که بتوانم، زیرا گزارش‌های مغلق در مورد افراد نشر شد که بازداشت شدند. این فرمان اجرایی خیلی واضح و روشن نبود. بنابراین هر کس اکنون در افغانستان در این مورد سراسیما و نگران است. جان کلی وزیر امنیت داخلی ایالات متحده با نشر اعلامیه بروز یک شنبه به دنبال روشن ساختن صدور این فرمان اجرایی گفت که ورود ساکنان دائمی قانونی که دارای کارت سبزند از علایق در راستای منافع ملی کشور است. و این معنا که در برابر ورود دارندگان کارت سبز هیچ ممانعت وجود ندارد. لیلما حبیب عظیمی، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن. چنانچه در آغاز یادآور شدیم، جاستین ترودو صدر اعظم کانادا حمله مردان مسلح بر یک مسجد در شهر کوبک آن کشور را دهشت افغانی علیه مسلمانان خوانده و تقبیح کرده است. این حمله که منجر به کشته شدن 6 تن شده، یک روز پس از آن صورت گرفت که آقای ترودو گفت کانادا صرف نظر از دین و آیین آنان را خواهد پذیرفت که از جنگ، دهشت افغانی و مظالم فرار می کنند. جاستین ترودو صدر اعظم کانادا حمله شام گذشته بر یک مسجد در شهر کیوبک را حمله بر مسلمانان خوانده آن را تقبیح کرد. آقای ترودو طی یک توییت چنین اظهار نظر کرد: مسلمانان کانادایی جزء مهم از ساختار ملی ما است و این اعمال بی‌معنی در جوامع ما، در شهر ما و در کشور ما جا ندارد. در این حمله که در شهر کیوبک رخ داد، 6 تن کشته و 8 تن دیگر زخمی شدند. کریستین کولومبی، یک سخنگوی پلیس کیوبک، گفت که 2 مظنون در این رابطه دستگیر شده، اما در مورد انگیزه اصلی این رویداد معلومات ارائه نکرده است. 2 مظنون بازداشت شدند. یکی در اینجا بازداشت شد و دومی در نزدیکی اورلیانس در منزلش بازداشت گردید. انتونی کوتو، یکی از باشندگان محل، گفت که هیچگاه خصومت و دشمنی در برابر آنها وجود نداشت. من شاهد هیچ وضعیت غیر عادی نبودم. رویه آنان با همه خوب بود. هیچگاه شاهد نفرت و یا خصومت علیه همدیگرشان نبودم. از این رو من حیرت زده هستم. فلیپی کویلارد، وزیر اعلای کیوبک، تأثیر عمیق خود را به بازماندگان قربانیان ابراز داشت و گفت:
شهر کیوبک امروز شاهد دهشت افغانی بوده است. مشکل است قبول کرد در چنین شهر زیبا و صلح آمیز چنین چیز اتفاق بیفتد. اما اتفاق افتاد و 6 تن جان باختند. 8 تن زخمی گردیده که وضع صحیشان وخیم است. آقای کیولارد به عدم مسئولیت در جهان اشاره کرده گفت هیچ کس در جهان کوچک امروزی مطلقاً مسئول نیست. از این رو برای حکومت‌ها بسیار مهم است تا تمام انرژی خود را برای تضمین مسئولیت مردم تا حد امکان به خرج دهند. وزیر اعلی کیوبک گفت امروز دوشنبه راهپیمایی‌ها برای بزرگداشت از قربانیان این مسجد، خانواده‌هایشان و همچنان همبستگی با جوامع مسلمانان در سراسر کیوبک صورت خواهد گرفت. نجیبه خلیل، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن. سوسیالیست ها در فرانسه بنوا آمو را به حیث کاندید حزبشان در انتخابات ریاست جمهوری برگزیدند. در دوره دوم انتخابات درون حزبی که شمارش آرای آن تقریبا تکمیل گردید، آمو با کسب 59% آرا رقیب خود مانوئل والز را که زمان صدر اعظم فرانسه بود شکست داد. بنوا آمو میگوید به زعم او فرانسه در حال حاضر نه به محافظه‌کاران راستگرا و نه به چپگرایان افراطی نیاز دارد، بلکه ضرورت است که به گفته او چپگرایان عصری وارد صحنه شوند. گرچه فرانسوا اولاند رئیس جمهور کنونی فرانسه نیز از حزب سوسیالیست است، اما محبوبیت این حزب کاسته شده و نظرسنجی های ابتدایی نشان میدهد که نامزد ریاست جمهوری سوسیالیست ها از 4 کاندید احزاب دیگر عقب افتاده است. اخراج دست جمعی مهاجران افغان از پاکستان صنعت تولید قالین در آن کشور را متاثر ساخته است. شهر کویته که در گذشته بازار قالین های افغانی بود، اکنون تنها میزبان شمار کوچکی از قالین بافان است. اما قالین بافان باقی مانده افغان در پاکستان نیز با مشکلات جدی اقتصادی روبرو بودند و از آن بیم دارند که مبادا به گونه اجباری از آن کشور اخراج شوند. ایدو کودک افغان با انگشتان کوچک و با مهارت خوب قالین که اندازه آن مناسب است را می بافند. حالان حداقل 3 ماه نیاز دارند تا کار این قالین را تکمیل کرده و آن را برای فروش و تهیه لقمنان جهت حمایت از خانواده به فروش برسانند. رحمت الله 15 ساله می گوید که خانواده او از بابت فروش این قالین حدود 14,000 کلدار پاکستانی که معادل به 140 دلار آمریکایی می شود به دست خواهد آورد و این پول تمویل کننده کرایه خانه، غذا، ادویه و خرید دوباره مواد خام برای بافتن قالین بعدی است. پدرم مریض است، مادرم مریض است. حال ما هر دو برادر و خواهر کار میکنیم. رحمت الله یکی از میلیون ها مهاجر است که به خاطر حفاظت جان خود در پاکستان پناهنده شده است. مسلک قالین بافی از سالها به ایسو تمویل کننده ی زندگی خانواده ی او بوده است. فروش قالین کار پربار درآمد نیست و ما با شکل قادر به امرار معاش هستیم. فروش قالین برای ما مقدار کافی پول به دست نمی آورد. رحمت الله میگوید که هراس از اخراج و برگشت اجباری به افغانستان مشکل را بیشتر ساخته است. پاکستان پس از دهها اکنون مهاجران افغان را مجبور به برگشت به افغانستان میکند. حدود 600 هزار افغان مهاجر تنها در سال 2016 به افغانستان برگشتند. تاجران پاکستان هم میگویند که اخراج دست جمعی افغانها صنعت و کار و بارهای کوچک قالین و شغل قالین بافی را در آن کشور با بحران مواجه ساخته است. آنان میگویند که با وجود تقاضای بیشتر، تولید قالین افغانی اکنون به گونه چشمگیر در پاکستان کاهش یافته است. صادرکنندگان محلی هم از مقامات پاکستانی میخواهند تا برای مهاجران افغان که مهارت قالین بافی دارند، زمینه‌های اخذ ویزای کار در پاکستان را فراهم کنند. اما آنان همچنان میپذیرند که کشیدگی ها در رابطه سیاسی بین کابل و اسلام آباد میزان حمایت از روند بقای افغان ها در پاکستان را کاهش داده است. احمد سیرزیا، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن دی سی. دومینیک جرمی، سفیر بریتانیا در کابل، در مصاحبه اختصاصی با تلویزیون آشنا گفته که گلبدین حکمتیار رهبر حزب اسلامی میتواند پیش از رفع تحریمات شورای امنیت ملل متحد به کابل برگردد. آقای جرمی در این مصاحبه در مورد روابط افغانستان و پاکستان و تعهد دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده با ناتو نیز صحبت کرد. بعد از سفر شما و نماینده خاص بریتانیا به اسلام آباد، چه پیشرفت هایی در روابط میان افغانستان و پاکستان آمده است؟ We believe very strongly.
ما باور داریم که افغانستان و پاکستان به عوامل مختلف به حیث همسایه ها باید روابط خوبی داشته باشند. در پهلوی هزارها مهاجر افغان و تجارت بین این دو کشور لازم است تا به خاطر ثبات سیاسی و نظامی افغانستان نیز روابط خوبی داشته باشند. چیزی را که ما می خواهیم برای حکومت افغانستان به دست آوریم آن حل دائمی برای این دو کشور است که با حمایت از بین بردن مشکلات میان آنها صورت گرفته می تواند. این چیزی که من و دوستانم در اسلام آباد می خواهیم از آن حمایت می کنیم. اگرچه این وقت گیر است، صبر و دیپلماسی و تعهد است که پاکستان و افغانستان را تشویق می کند تا با یکدیگر گفتگوی رو در رو داشته باشند. روابط میان دولت های این دو کشور اکنون چگونه می بینید؟ It's not where it should be. آنجا نیست، جایی که باید باشد. در گفتگوها رهبران افغانستان و پاکستان این را به صراحت می گویند که این روابط قسمی که باید باشد نیست. من فکر میکنم که تمایل وجود دارد که نه تنها گفتگوها باشد بلکه آنطور یک همکار واقعی وجود داشته باشد که هر دو طرف در پالیسی های خود تغییرات بیاورند. آیا این برای بریتانیا قابل نگرانی نیست که روسیه نمیخواهد که تمام موانعی از پیش روی حکمتیار دور شود؟ و نامش از لیست سیاه حذف گردد؟ من فکر میکنم که با سپری شدن مدت این کار را میکند. چیزی را که ما از سوی روسیه میشنویم این است که این نقض پروسه نیست بلکه وابستگی به پروسه دارد. ما باید انتظار بکشیم که چی میشود. اعضای حزب اسلامی گفتند که حکمتیار پیش از دور کردن تحریم ها به کابل آمده میتواند. آیا این امکان دارد؟ این به نظر من امکان دارد. این کار باید به رهبری حکومت افغانستان صورت بگیرد. حکومت افغانستان خوشبین است که آقای حکمتیار به زندگی سیاسی مدغم شود و به افغانستان بیاید. آقای سفیر، شما تعهدات رئیس جمهور ترامپ را در مورد مبارزه با دهشت افغانی در افغانستان چگونه ارزیابی میکنید؟ در حالی که او در مورد افغانستان چیزی زیادی نگفته است. معلوم دارست که من در مورد اداره امریکا چیزی نمیگویم. روزهای اول کار رئیس جمهور ترامپ است. چیزی که میتوانم بگویم آن این است که نخست وزیر بریتانیا با ترامپ یک جا با تعهدات خود به ناتو تاکید کرد. این برای افغانستان بسیار مهم است. سال گذشته کشورهای عضو ناتو یک بار دیگر تعهداتشان را به افغانستان نشان دادند. ما اینجا هستیم و تعداد سربازان خود را بیشتر کرده ایم. شنیدن این که اداره جدید آمریکا عیناً تعهدات قبلی خود را به ناتو دارد، این کار اعضای دیگر ناتو را تشویق می کند که آن چیزی را انجام بدهند که امریکا و بریتانیا انجام می دهند. تا 2% جی پی دی خود را به سر ناتو به مصرف برسانند تا این سازمان مستحکم شود و من فکر می کنم که برای افغانستان خیلی خوب است. طوری که شنیدید سفیر بریتانیا میگوید حکمتیار میتواند که قبل از رفع تعزیرات شورای امنیت ملل متحد وارد کابل شود. نظر شما را در این مورد خواستار هستیم. شبکه های تبصره‌هایتان را زیر ویدیوی نشر مستقیم در فیسبوک بنویسید و همکارم لحظات بعد تبصره‌هایتان را در همین برنامه مرور خواهد کرد. مسئولان پروژه انکشاف اداره محاسبین مسلکی افغانستان میگویند پیشنویس قانون محاسبه مالی که آنها تهیه کردند از سوی کمیته قانون در کابینه منظور شده است. البته این پروژه را بانک جهانی تمویل می کند و در صورت تصویب قانون محاسبه مالی افغانستان برای نخستین بار صاحب چنین قانونی خواهد شد. برای وضاحت بیشتر در رابطه با این قانون ظریف لودین مسئول پروژه انکشاف اداره محاسبین مسلکی افغانستان را به استدیوی کابل دعوت کرده ایم که برایشان خوش آمدید میگویم. آقای لودین سلام بر شما. خب اهمیت قانون از نظر اصلاحات اداری در افغانستان چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما و تمام بینندگان تلویزیون. بسیار زیاد تشکر. این قانون یکی از مهمترین قوانین افغانستان پنداشته میشه به خاطر که یک نیاز مبرم بوده به افغانستان و در 14-15 سال گذشته ما چنین قانون نداشتیم. در کشورهای جهان که رو به ترقی هستند و مترقی هستند اونا 50-40-60 سال پیش اونا این قوانین نداشتن و اداره که به خاطر محاسبین مسلکیشان بوده باشه ایجاد کردن و تانستن که
مسلک محاسبه را در کشور خود تنظیم بکنند. این نه تنها به سکتور خصوصی بلکه بر سکتور دولتی بسیار زیاد مفید است و میتونه که در جمع‌آوری عواید، در سنجش مالیات افغانستان و در واحد ساختن مکانیزم یا شیوه گزارش دهی مالی به تمام سطوح کشور و دولت و بالخصوص وزارت مالیه را کمک بکند. زنده باشین. خب در این قانون به کدام موارد مهم رسیدگی خواهد شد؟ اگر شما به گونه مثال یک مورد ذکر شده در پیشنویس این قانون از مهم را یادآوری بکنین. بسیار خوب، این قانون در 6 فصل 21 ماده ترتیب گردیده و به خاطر توضیحات بیشتر از این مقرره ها و لوایح دیگه در نظر است که انشاءالله اونا هم ترتیب میگردن و تا مراحل قانونی خواهد شدن. این قانون عمدتاً سر تنظیم امور محاسبه بحث میکنه، چه قسم میتونه که محاسبین مسلکی را در افغانستان شناسایی بکنن و اونا را جواز بدن که اونا بتونن فعالیت بکنن. محاسبین مسلکی میتونن که با دو شیوه فعالیت داشته باشن، به شکل انفرادی میتونه که یک شخص من حیث محاسب مسلکی یا اصطلاح انگلیسی که Chartered Accountant یا CPA Certified Professional Accountant گفته میشه، میتونن که اونا فعالیت بکنن یا هم میتونن که به حیث شرکت خدماتی محاسبه در کشور اینا فعالیت داشته باشن. خب و یکی از مواردی که آقای لودین شما گفتین که کمیته قانون در کابینه پیشنویس شما را منظور کرده، قدم بعدی چی خواهد بود؟ خب قدم بعدی قسمی که ایجاب میکند ای باید به کابینه بره و بعد از او نظر به لزوم دید شاید هم رئیس جمهور فرمان تقنینی توشیه بکنن و یا هم بعد از رخصتی پارلمان شاید به پارلمان بره که بعد از او مورد بحث در پارلمان قرار خواهد گرفت. زمانی که قانون کاملا توشیه میشه بعد از او برد محاسبین مالی افغانستان به رسمیت شناخته میشه و اینا فعالیت های خود عملا آغاز میکنن و بورد از خود کمیته های تخصصی خود داشت که هر کمیته مشخصا فعالیت خود داشتن که چه قسم امتحانات اینا تنظیم بکنن، چه قسم مرحله جوازدهی تنظیم شوه و بالخصوص چیزی که بسیار زیاد مبرم از افغانستان، چه قسم اینا میتونن از کیفیت کار محاسبین یک کمیته ایجاد بکنن که او کمیته باز بتونن که از شرکت های که ارزی خدمه محاسبه میکنن و از اشخاص که ارزی خدمه محاسبه میکنن نظارت از کیفیتشان بکنن. سپاسگزار هستیم آقای لودین. ممنون. لحظات پیش از شما خواستیم که نظر خود را در مورد گفته های سفیر بریتانیا مبنی بر احتمال ورود گلبدین حکمتیار به کابل با ما شریک سازید. همکارم شیلا ناصری که با ما در استودیو اند تبصره هایتان را مرور کرده. شیلا جان چه نظریات داده شده؟ پاجا سلام خدمت شما و بیننده ما و بخصوص دوستایی که مکنون برای ما از طریق فیسبوک لایف تماشا میکنین. با صف صدها کامنت داریم در ارتباط با گزارش های خبری امروز و موضوعات روز که در برنامه نشر شد. اما ایده زیاد از بیننده ما در صفحه فیسبوک در مورد گفته های سفیر بریتانیا در قبال حکمتیار و ای که وای میتونه پیش از رفع تعزیرات ملل متحد به کابل وارد شود نظرات مختلف را داشتن. از جمله نوید نوشته که هر فردی که بر کشورش و کشور و هم ملتش مفید واقع شود ورودش به افغانستان قابل قدر میدانیم. بیننده دیگه ما به نام حبیب حبیبی نوشته کرده که هر کسی که بر آمدن حکمتیار کوشش میکنه و معنای این است که دشمن ملت افغان است، نباید عملکرد حکمتیار را نادیده گرفت. و تشکر از سایر دوستایی که نظراتشان را در صفحه فیسبوک با تماشای گزارش تلویزیون آشنا با ما شریک ساختین. با امید از اینکه باز هم فردا برنده پخش زنده برنامه تلویزیون آشنا در فیسبوک باشین. یادم نره که امروز در رادیو آشنا همکارایم برنامه گفت و شنود و خبرات روی موضوع بحث موضوع برگزاری انتخابات پارلمانی در افغانستان بحث میکنن که شنونده برنامه را از ساعت 8 تا 9 شب به وقت افغانستان فراموش نکنیم. فواد جان برمیگردم به شما. تشکر از شما. با پایان بخش دری برنامه امروز رسیدیم. تشکر از همراهیتان تا این لحظه و حال برنامه پشو به میزبانی همکارم شکیب دوست آغاز خواهد شد. تا فردا خدا یاری آورتان. سین آشنا صدای امریکا هر روز را با یک مرام آغاز می‌کند. با دولو چارو که در امریکا غگ در ارزشتون و غروالی ارائه اخبار موثق، معتبر و جامع. چارواکو او کاربوهانو تا بی‌ساری لاسلسای لری. هر روز از رادیو، تلویزیون و شبکه‌های اجتماعی. صدای امریکا، آشنای شما.
د آشنا تلویزیون د نن ماخام په پښتو خبرونه کې د کاناډا پر جماعت مرګونه برید د کاناډا صدر اعظم د مسلمانانو خلاف ترهګر حمله بولی او په کلاکو